بحث روز در این که دونالد ترامپ بارها سیگنال‌های گیج کننده به جمهوری فرستاده که شکی نداریم. بحث درباره درصد غنیسازی اورانیوم، زمان مذاکرات، موارد مورد مذاکره، نتیجه مذاکرات انجام شده. خامنه‌ای که حالا چند دهه است که میگه به آمریکا اعتماد نداره، دشمن از دهنش نمیفته، اینکه آب خوردن غربی‌ها هم میتونه برای حکومتش مضر باشه، اون ترس و توهمای توطئه دشمنان علیه حکومت او. اما شاید حالا اون چه که همیشه ازش میترسیده حالا سرش اومده. یعنی چی؟ این اظهار نظر حمیدرضا حاجی بابایی نایب رئیس دوم مجلس رو بشنوید که میگه مذاکرات اخیر با آمریکا در واقع بازی فریب بودن. شاید سالها تبلیغ گسترده تو دنیا، تو کشور ما اتفاق افتاده بود و جوانان ما این ذهنیت براشون پیش آمده بود که آمریکا دنبال مذاکره است، آمریکا دنبال اینه که مشکل رو حل بکنه و آمریکا دنبال این است که به ایران خدمت بکنه. اما یه تفکر و اندیشه شاید وجود داره که این تفکر و اندیشه دوست ندارد که ایران اون آینده روشن و شفاف رو داشته باشه. ما رو میبره به سمت جنگ. ما داریم میجنگیم، ما دنبال جنگ هستیم. خب این همشون در واقع تفکر و اندیشه باطل شد. یکیش این بود که آمریکا که دنبال مذاکره بود، رهبر عزیز ما این خواسته عمومی رو که در دنیا به درستی یا نادرستی یا به هر شکلی در قالب همون دوگانگی هایی که درست می‌کرد تلقین شده بود، این رو در واقع باطل کرد. فرمودن که شما مذاکرات رو انجام بدید، در صورتی که ما از قبل نتایج رو متوجه می‌شدیم. رهبر عزیز ما که دیگه به طریق اولا اینا نشستن مذاکره کردن، حرفایی که در مذاکره میزدن با حرفایی که بیرون میزدن کاملا متفاوت. من یه روزی از کم ای کاش میشد صدا و سیمای جمهوری اسلامی مستقیم تمام کلماتی که در اونجا رد بدل میشه رو به سمع و نظر مردم ایران برسونه، چه واقعا نمیشد. حالا اونا خیلی دنبال نبودن، اونها حرفی رو میزدن، بعد به ما همین میگفتن یا اینا رو بپذیرید یا اگر نپذیرید میزنیم. این تکه کلامشون بود. بله. خب رفتیم مذاکره کردیم، قرار بود یک شنبه مذاکره رو ادامه بدیم، دور ششم بود. روز جمعه به ما حمله کردن. حمیدرضا حاجی بابایی بود. البته در میان مطبوعات به ویژه روزنامه‌های طرف خامنه‌ای برای حفظ ظاهر یا برای خراب کردن تیم پزشکیان با تمجید از درایت حضرت آقا که می‌خواسته نشون بده این مذاکرات فریبی بیش نیست، به مسعود پزشکیان هشدار میدن مذاکره نکنه. مثلا این روزنامه کیهان شماره امروزش که گفته آمریکا میز مذاکره رو منفجر کرده. او گفته صلح را نباید از ترامپ یا مهار نتانیاهو خواست، اشاره‌ای به اظهارات روز گذشته مسعود پزشکیان. یا روزنامه جوان، ارگان تبلیغاتی سپاه پاسداران، که قول دونالد ترامپ رو قول نمیدونه، همونطور که قول بقیه مقامات آمریکایی مثل جان کری در برجام رو گفته که قول نبود. اما سوال اینجاست که آیا حالا جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای گرفتاری زهری شدن که خودشون ساختند؟ دشمن انگاری همه، نقشه و توطئه بودن همه چیز؟ آیا واقعاً سیگنال‌های گیج کننده دونالد ترامپ بخشی از یک پروژه بزرگتره که اون رو، یعنی خامنه‌ای رو، پای میز مذاکره بیاره بدون اینکه خودش بدونه بر سر چی میخواد مذاکره بکنه؟ مجتبی واحدی، تحلیلگر و خبرنگار ارشد، اینجا با ما هستن. آقای واحدی، یک دنیا سپاسگزارم که یک بار دیگه دعوت ما رو قبول کردید. نظر شما چه هست؟ فکر میکنید که اول از آمریکا شروع بکنیم؟ چرا آقای ترامپ داره این همه حرفش رو عوض میکنه یا واقعا از قصد داره سیگنال های گیج کننده میده؟ خبرنگار ارشد، من یاد بعضی از افراد میافتم اسامیشون تو بعضی از رسانه‌ها خود تنم میلرزه. خبرنگار ارشد نفهمید. از حضور شما آقای واحدی اختیار داره، حالا اگه کسی به کسی میگه ارشد هست یا نیست، بذارین صفت ارشد رو نگه داریم برای امثال شما. خیلی متشکرم. عرض کنم به حضور شما که خب یه سری ویژگی‌های شخصی آقای ترامپ هست که دیگه تقریبا همه دنیا بهش پی بردن، اطرافیان خودش هم پی بردن. هم در تجارتش همینطور رفتار می‌کرده، هم در سیاست ورزش. مسئله مهمی نیست. به گمان من ما شاهد تغییری در شخصیت ترامپ نیستیم. در دور اولش هم یه همچین چیزایی بود، متا به خاطری که مجموع بحران‌هایی که ترامپ وعده حلشون رو داده بود در این حد، هم به لحاظ نوع بحران‌ها و هم به لحاظ تعدادش اونقدر نبود، این تناقض‌ها یا تناقض نماها در صحبت ترامپ خودش نشون نمیداد.
مشکل از جمهوری اسلامی به نظر من که جمهوری اسلامی یک اصل داره و اونی که حفظ حکومت به هر قیمت، نه حفظ ایران، نه حفظ مصالح مردم، حفظ حکومت به هر قیمت. به همین جهت هر وقت که احساس میکنه که یک ریسمانی پیدا کرد به چنگ میزنه و هر وقت احساس کرد که جلو پاش بازی میتونه لگد بزنه، لگد پرانگری میکنه. بخشی از رفتار آقای ترامپ بده میشه دقیقاً مشخص فهمید که نوعی شاید حالا گیج کنندگیه، یا بعضی از طرفدارانشون میخوان جلوه بدن که آقای ترامپ یک ثبات عقیده و ثبات نگاه داره اما بازی میکنه. من رد نمیکنم، قابل اثبات هم نیست، ولی عرض میکنم ترجیح میدم به جایی که رفتار ترامپ رو من بخوام روانشناسی بکنم یا ارزیابی کنم یا تحلیل کنم، به استیصال جمهوری اسلامی نگاه کنم. ببینید آقای ترامپ همون ترامپ 5 سال 6 سال پیشه، همون ترامپی که خامنه‌ای گفته بود که ما با هر کس بخوایم مذاکره کنیم با این مذاکره نخواهیم کرد. قطعا رفتار ترامپ در دور دوم شدیدتر و خشن‌تر بود و تحقیرآمیزتر، تمسخرآمیزتر و فاصله زیادی نشده از 19 بهمن 1403 که خامنه‌ای گفتش که مذاکره نه هوشمندانه است، نه عاقلانه است، نه شرافتمندانه. اگر طرفداران حکومت بگن چه اتفاقی افتاد که خامنه‌ای تصمیم گرفت مذاکره کنه جز این که تهدید بوده، حالا این حرفایی که نمیزنم میگن آقا گفت برید مذاکره کنید برای اینکه ثابت کنه ترامپ مثلا 2 دوزه بازه یا 2 روه، خب این مسئله قبلا هم بوده. ای کاش شجاعت داشته باشن. آقای حاجی بابایی میگه که کاش که میشد مذاکرات جمهوری اسلامی با آمریکا رو منتشر کرد. ای کاش میشد جلساتی که خامنه‌ای با همین اطرافیانش داره و نهایتا تصمیمش رو عوض کنه اونها رو منتشر کرد، اون وقت راحت‌تر میشد تحلیل کرد. آقای وایدی، ولی خامنه‌ای تا چند اندازه اصلا فکر میکنید که از این مذاکرات سر در میاره، به اصطلاح سوارشون هست، متوجه دیپلماسی میشه اونطور که دنیا دیپلماسی رو میشناسه، متوجه آمریکا، متوجه اسرائیل، متوجه مواضع اروپا، متوجه اتحاد همه اینها با هم؟ مشکلی که خامنه‌ای داره به نظر من تا حدودی بالاخره بعد از 40 و چند سال درگیر بودن در دیپلماسی، حتی اگر آیکیو شماره 15 هم داشته باشه بالاخره یک چیزی دور هم جمع می‌کنه و متوجه میشه. مشکل خامنه‌ای که امسال از پارسال بیشتر، پارسال از پیارسال بیشتر بوده اینه که دیگه خودش به تنهایی تصمیم گیر نیست. یعنی خامنه‌ای یک موقع شاید قدرت مطلق در ایران بود، در یه دوره دست بالاتر نسبت به سایر عناصر تصمیم سازی و تصمیم گیری داشت. الان دستش زیر ساطور خیلی هست، از روسیه گرفته تا بخشی از سپاه، تا بخشی از نیروهای ارزشی، تا بخشی از کسانی که خامنه‌ای بعد از دست دادن مردم امیدش به اونهاست. احساس می‌کنه که هم باید اونها رو راضی نگه داره با بعضی از شعارهای تند. ناچار بعضی از مصالح و خواسته‌های نیروهای نیابتی خارج از کشور را رعایت کنه. اجبار داره که هوای روسیه رو داشته باشه، نیازمند چین هست، میخواد بعضی از مسائل در منطقه حل کنه و نهایتاً بخشی از سپاه رو که اتفاقاً منفعتش در همین آشوب هست اونها رو راضی نگه داره. یعنی خامنه‌ای بیش از اینکه از نادانی رنج ببره، از استیصال و درماندگی رنج ببره. آقای وایدی، فکر میکنید تا چند از این اقمار که نام آوردید، حالا روسیه در ظاهر که میگوید بگذارید من میانجیگری بکنم میان تهران و واشنگتن، بارها هم اعلام کرده، دیروز سرگئی لاوروف مثلا دوباره این رو گفته بود، سپاه پاسداران که خودتون مثال آوردید، همه اینها الان فهمیدن، از داخل اگر شروع بکنیم، تا چند اندازه فکر میکنید فهمیدن که یک نیازی وجود داره به اینکه تا اندازه‌ای تسلیم شد یا عقب نشینی کرد در قالب یک مذاکره؟ تصور میکنم اون موافقت خامنه‌ای با مذاکره بعد از تهدیدهای ترامپ، بعد از همون که اعتبارم خودش گفته بود مذاکره شرافتمندانه و هوشمندانه نیست، نشون میده که عقل جمعی حکومت به این نتیجه رسید که چاره جز مذاکره نداره. و من گمان میکنم بیش از که مشکل خامنه‌ای با آمریکا باشه، اینی که یک عنصر دیگه به نام نتانیاهو و اسرائیل وجود داره که هم تاثیرگذاری بر آمریکا داره و هم یه سری اقداماتی انجام میده که جمهوری اسلامی رو کاملا فلج کرده. به گمان من مجموعه حاکمیت به این نتیجه رسیدن که باید برای نجات خودشون مذاکره کنن، اما بخشی از حاکمیت که به نظر من هوشمندتره و باورش شده که حکومت در حال رفتنه، چون به دنبال چپاول و یا ارضای بعضی از شهوات دیگه سیاسی و نظامی و آینده هست، اونها مانع میشن، اونها اجازه نمیدن. چون اگر سالهاست این مشکل در ایران وجود داره، اگر اقتصاد ایران، سیاست ورزی ایران استاندارد بشه، خیلی از افراد جایگاهشون از دست میدن و اینها نمیخوان اتفاق بیفته. منتها چون این همیشه این بوده، این دور چون واقعا بحث سرنگونی نظام بوده، تن دادن به بعضی از دلدت‌ها و حقارت‌ها، اما همچنان کسانی هستن به نظر من هوشمندترین هاشون که میدونن جمهوری اسلامی ماندنی نیست، تصور میکنن این ماه‌های آخر اتفاقا استفاده کنن، هر چی شرایط بحرانی تر باشه اونها میتونن بیشتر استفاده کنن. مثلا کی؟
کدام طیف؟ بخش از سپاه که کاملا مسلط بر اقتصاد کشوره. ببینید الان تو هر زمینی که شما نگاه میکنید اقتصاد نمیخوام بگم کامل، ولی مهمترین بخش‌های اقتصاد که سایر بخش‌ها هم تحت تاثیر قرار میده تحت کنترل سپاه. بخش نفت، بخش مخابرات، بخش خودروسازی، اینها اصلی ترین عناصر بخش‌های اقتصادی کشور هستند و اینها کاملا به صورت مستقیم و رسمی در اختیار سپاه. یعنی خودروسازی‌ها کاملا در اختیار سپاه، مخابرات کاملا در اختیار سپاه، فروش نفت و محصولات نفتی بخش عمدهش تحت تاثیر سپاه. درسته 100% نفت رو سپاه نمیفروشه، ولی بازاریابی‌هایی که سپاه میکنه، تخفیف‌هایی که میده، دور زدن‌هایی که به قول خودش انجام میدن، سایر بخش‌های فروشنده نفت به خصوص دولت که ضعیف‌ترین بخششه اونها رو تحت تاثیر قرار میده. آقای واحدی، حالا با این شرایطی که شما تجسم کردید، با اظهار نظری که امروز گفتم اسماعیل بقایی، همینطور چند لحظه قبل گفتم اسماعیل بقایی نگفته مذاکره نمی‌کنیم، گفته ما پیامی براشون نفرستادیم، یا عراقچی در فاینانشال تایمز رسما صحبت از دیپلماسی کرده. با در چنین شرایطی بیاین تصور بکنیم آنطور که استیون ویتکاف دیشب گفته واقعا در همین چند روز آینده اینا برن جایی بشینن با هم حرف بزنن. این مذاکرات شما فکر میکنید اولا چقدر دوامدار خواهد بود و دوما به کجا میکشه؟ اگر من بخوام با ایزه شما مقدار صریح و صادقانه صحبت کنم، به گمانم چون دو طرف معادله، یعنی هم آمریکای ترامپ هم جمهوری اسلامی خامنه‌ای دنبال یک نوع کار تبلیغاتی هستن اولا و خریدن زمان هستن ثانیاً، اصلا مبنای مذاکرات مبنای سستیه، بر تار عنکبوت بنا نهاده شده. یعنی نه واقعا آمریکا به معنی واقعی دنبال حل معضله، الان دنبال حل معضله تبلیغاتی آقای ترامپ که آقای ترامپ در اکثر مواردی که وعده داده بوده موفقیت نداشته، به خصوص در عرصه خارجی. مهمترین وعدهش در مورد اوکراین بوده، موفق نشده. در مورد غزه هنوز روی حواس مسئله. در مورد جمهوری اسلامی احساس میکنه که اگر در اینجا یک موفقیت یا موفقیت نمایی داشته باشه، میتونه بخشی از شکست‌ها رو پوشش بده، یا بخشی از عدم موفقیت‌ها رو، یا بخشی از تأخیرهایی که در وعده‌ها شده. در نقطه مقابل جمهوری اسلامی قرار داره که اون هم در سالهای گذشته تجربه کرده اگر بتونه زمان بخره، وقت تلف بکنه، ممکنه یک حادثه جهانی یا داخلی، یک فرصت جدید براش درست کنه. کرونا دوباره پیش بیاد، یک روسیه‌ای به یک اوکراین حمله کنه، توجهات جهانی از بین بره. چون دو طرف این مذاکره و معامله هر دوشون دارن با همدیگه بازی هم میکنن، یعنی واقعا نیت هیچ کدوم از طرفین مذاکره برای حل مشکل نیست. مذاکره برای خود مذاکره است با اهدافی غیر از اهدافی که ادعا میکنن. به همین جهت اصلا کل مذاکره از نظر من رو حواس، یعنی قرار نیست به نتایج خیلی مهم و دراز مدتی منجر بشه. اما از طرفی چون هر دو طرف به یک موفقیت نمایی نیاز دارن، هر دو طرف به یک عبور از بحران از این گردنه نیاز دارن، به گمانم این چیزی که الان دنبالش میگردن این که جمهوری اسلامی از این وضعیت چجوری آبرومندانه تر خارج بشه، نه اینکه چه دستاوردی داشته باشه. اینکه میزان آبرومندانه بودن مسئله برای جمهوری اسلامی که ترامپ هم باش مخالفتی نداره. دیدید بر سر قصه موشک زدن به پایگاه العدید هم گفتش که به ما گفتن ما می‌خوایم بزنیم ناچار، ما گفتیم باشه بزنید. به این قصه‌ای که برای عین الرسل اتفاق افتاد زمانی که 5 سال پیش یا 6 سال پیش 5 سال خورده پیش ترامپ گفتش که کسی مجروح نشده، یه دید مسخره کردن. اما بعدش دیدیم حتی علیرضا قاسمیان، این شیخکی که مشاور رئیس مجلس بود، اومد در مقام مشاور رئیس مجلس و رئیس مرکز اسناد مجلس گفت اصلا ما عین الرسل نداریم، فیکل اسد زدیم. یعنی این شیوهی که به جمهوری اسلامی یک مهلتی بدن که آبرومندانه از بحران خارج شه، قبلا هم در کارهای آقای ترامپ بوده. به گمان من به یک من اسم توافق نمیذارم، من قطعا اینو تسلیم میدونم، اگرچه موفقیت زیادی هم برای آقای ترامپ نخواهد بود. و آقای واحدی، شما ساختار بدنی قدرت در ایران رو به راستی به خوبی میشناسید. اظهارات آقای ترامپ که هر چه میشود میگوید من ایرانی ها رو میخوام خوشبخت ببینم، کشور ثروتمندی هستند، بریم سرمایه گذاری بکنیم. دیروز مسعود پزشکیان در گفتگو پادکاستی که ازش منتشر شده بود صحبت از این که مقام عظمای ولایت اجازه دادن که آمریکایی ها حتی در ایران سرمایه گذاری بکنن. تا چه اندازه این تبلیغات اقتصادی آقای ترامپ فکر میکنید که اصلا برای بیت خامنه‌ای و دور و بریهاش جذاب هست و واقعی؟ حالا آقای پزشکیان که بنده خدا نخودی هم نیست، ولی همین حرف رو آقای صفوی هم دیروز زده و گفته که رهبری مخالفتی با سرمایه‌گذاری آمریکایی در ایران نداره. این رو میشه روش حساب کرد. یعنی حرف پزشکیان که اصلا واقعا در ایران ارزشی نداره. هیچ کدوم از رؤسای جمهور، حتی رئیسی، حالا پزشکیان که بنده خدا یک مقوله خاصه در تاریخ ثبت خواهد شد ویژگیشون، اما این حرف چون صفوی هم زده میشه روش حساب کرد. در این حال اگه ما بخوایم واقع نگر باشیم، ببینید مجموع
پتانسیل اقتصادی ایران، یک بحث امکانات بالفعل جمهوری اسلامی در مسائل اقتصادی، سرمایه‌گذاری، سرمایه‌پذیری اونقدر محدوده که به نظر من جاذبیت چندانی برای آمریکایی‌ها نداره. یعنی اینطور نیست که شما بگید هم محیط امنه، در شرایطی که همین الان یک دوچرخه سواری که وارد ایران شده دستگیر میکنن یا در دوره روحانی وقتی که پدر و پسر نوازی با تصور اینکه ارتباطاتی با دولت روحانی دارن گفتن زودتر از دیگران بریم پروژه رو بگیریم، با سپاه بین سپاه و روحانی اختلاف افتاد، 5 سال زندانشون کردن. این سوابق وجود داره. هیچ نشانه‌ای هم از یک تغییر عمده در روند حکومت و روش حکومت ایجاد شده دیده نمیشه. اونور امکانات واقعی اقتصادی جمهوری اسلامی مثلا در حدی نیست که بخواد مثلا یک جاذبه بسیار وسیعی و حتی اگر فرض کنیم امنیت وجود داره که نداره، امنیت به لحاظ زندگی مردم یا اینکه دستگیر نشن، گروگانگیر نشن، از نظر اقتصادی وضعیت جمهوری اسلامی بسیار وخیم‌تر از اون حرفاست که بتونه چه سرمایه پذیری کنه، چون زیر ساخت‌ها وجود نداره. این سرمایه میتونه بره در عربستان، بره در قطر، نمیگم امکان نداره، ولی حداقل در کوتاه مدت میخوام خدمت شما عرض کنم که بحث اقتصادی در کوتاه مدت هیچ تأثیری بر روند تعامل جمهوری اسلامی با آمریکا نخواهد داشت. و آقای واحدی، قبلا هم این سوال رو از شما کردم، سوال آخر من از شما، پیش بینی میکنید که اینها مذاکره معنادار خواهند کرد که مانع از جنگی دوباره بشود یا یک حمله قریب الوقوع محتمله؟ عرض می‌کنم ببینید دو طرف قصه، هم برای ترامپ مهمه که یک موفقیت نمایی داشته باشه که جلوی جنگ رو گرفتن، چون جنگ اوکراین که نتونست جلوش بگیره، مسئله غزه هم که حل نشده. هم برای جمهوری اسلامی برخلاف حالا شعارها و اشتلمگویایی که میکنن، جمهوری اسلامی ضربه بسیار شدیدی خورده. انصافا از لحاظ نظامی و امنیتی کاملا حفره‌ها و باگ‌های جمهوری اسلامی لو رفت و اون چیزی که اسرائیلی‌ها ادعا کردن گفتن که ما بزرگراه اتوبان تل‌آویو تهران درست کردیم، واقعیت پیدا کرد. به همین جهت هر دوشون حداقل برای یک مدتی دلشون بخواد جنگ نشه. اما بازم عرض می‌کنم فاکتور اسرائیل رو فراموش نکنید و اینکه من شخصا معتقدم اسرائیل اونقدر نفوذ در سیستم جمهوری اسلامی داره که هر روزی آمادگی داشته باشه و نیاز داشته باشه به اینکه جنگ شروع بشه، ابتدا از داخل ایران اتفاق خواهد افتاد. یعنی نفوذهای اسرائیل اونقدر هستن که بهانه رو برای اسرائیل فراهم بکنن. سپاسگزارم از شما مجتبی واحدی. بار پیش که صحبت کردیم هزاران نفر تماس گرفتن، قدردانی کردن و گفتن تشکر بکنیم از شما. تشکر اونها رو به شما منتقل میکنم و امیدوارم که باز هم با شما صحبت بکنیم. ممنونم از لطف شما و دوستانی که محبت دارن. خدا سترالعیوب بینندگان شما هم هستن. ایبای منو نمیبینم. خیلی ممنون. سپاسگزارم از شما آقای واحدی.